آموزش HTML و CSS مجموعه Xstack تقدیم می کند. به نام دانای برحق سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه یاران و همراهان همیشگی. قسمت 21 از آموزش فول استک وب دیولپر. این بار میخوایم یه خورده از اون پروژه فاصله بگیریم، سویچ کنیم رو حالتهای دیگه فرم و شکلهای دیگه، تگ‌های دیگه که تو HTML بهشون بپردازیم و در مورد اسکرول بیهیویر هم صحبت کنیم. البته اینو رو پروژه صحبت میکنیم. چند تا نکته دیگه هم همراه باش میگیم، امیدوارم که مفید بوده باشه براتون. من تصویر خودم برمی‌دارم. خب میایم سراغ فایل پروژمون. خب این فایل پروژمون هستش و قسمت‌های مختلفی داره. باید ردیفش کنیم. یکی از نکاتی که وجود داره این که من نیاز داشته باشم روی این کلیک میکنم بیام تو قسمت مورد نظرش وایسم. مثلا فرض میکنم روی این میخوام کلیک کنم بیام روی این قسمت صفحه وایسم. خب اول از این که ما باید مد نظر داشته باشیم اینجا مسلما باید آیدی داشته باشه که من بتونم بیام روی اینجا صفحه وایسم. خب پس من فرضاً پروژه رو یادم رفته روش کار کنم، یه اینسپکت میگیرم، میام نگاه میکنم میبینم آیدی دارم به اسم آیدی کال. خب پس میام سراغ منوی خودم، آیتم اولش اینجا میزنم هشتگ کال. وقتی میزنم هشتگ کال این قاعدتا باید بره اونجا وایسه. نمون کنیم. او چرا نرفت؟ اوکی الان ریلود شد اومد اینجا وایسا. خب چند تا نکته مد نظر هست. من وقتی میام اینجا وای میسم بخشی از نوشته هم دیده نمیشه. خب پس بهتره که این کال که دارم مارجین تاپ 10 BH داره اینو عوضش کنم. کجا نوشته شده؟ لاین 255 style.css. میام داخل style.css لاین 255 شورت کات رو این پایین میبینید. به جای مارجین تاپ میزنم پدینگ تاپ. خب یه بار دیگه پروژه‌مو رو رفرش میکنم، برمیگردم بالا، روی این کلیک میکنم، میبینم هیچ تغییری نکرد، مارجین تاپ همچنان پدینگ تاپ شده. خب اوکی روی این کلیک میکنم، الان اوکی شد. الان اینجا هم هنوز مشکل داریم و باید مشکل رو برطرف کنم. خب یه بار دیگه کلیک میکنم، اوکی شد. خب اگر توجه داشته باشید ما سرعت بالا پایین اومدنمون خیلی زیاده. پس باید چیکار کنیم؟ باید یک کاری که انجام میدیم این سرعت رو کم کنیم. برای این از اسکرول بیهیویر استفاده میکنیم. من میام مثلا میزنم HTML اسکرول بیهیویر اسموت. ببینم مشکلم حل شد. یه رفرش میبینیم که به آرومی میره. پس اسکرول بیهیویر کاری که برای ما انجام میده اسکرول شدن بین نقاط مختلف صفحه رو برای من سرعتش رو درست میکنه. خب من یه فایل اینجا ایجاد میکنم، فایل جدا از پروژه، اسمشو میذاریم آدر، اجراش میکنیم. البته اینو اول لینکش کنیم بعد اجراش کنیم. خب اجرا میشه قسمت خالی. بیایم سراغ تگایی که نیاز هستش داشته باشیم. یکی تگ فیلد ست و لجند و تگ سلکت OPT گروپ و آپشن. این تگا رو میخوایم داشته باشیم. خب این تگا البته خیلی ممکنه استفادهشون کمتر شده باشه این اواخر، ولی خب ما ازشون استفاده میکنیم به شما بدونید. خب فیلد ست خالی. من یه فیلد ست اینجا ایجاد میکنم، میام اینجا نگاه میکنم میبینم یه خط این بالا نمایش داده شد. اینجا یه دو سه تا دیار میزنم، این خط رو اینجا میبینم. خب فیلد ست چی کار میکنه؟ یه فضایی رو برای اشغال فیلدهای من نگه میداره. اگر من اینجا بیام بنویسم مثلا فیلد ست های من ویدثشون مثلا 90% باشه، 100 شد.
مارجینشون هم اتو باشه، مثلا 45 پیکسل اتو. خب یه همچی چیزی میبینه. شما برنامه قدیمی رو نگاه کرده باشید، مثلا جاهایی که رادیو وجود داشت شکلی یه اینپوت درست میکنین، اینپوت رادیو مثلا میزنیم و داپلیکیتش میکنیم، میزنیم فیلم. خب اینجا هم نیم رو درست میکنیم. خب یه ذره اومد. خب اوکی، یه همچین چیزی میدیدید تو این قسمت های مختلف، لازم میفرمایید. خب این در واقع برای بخش بندی کردن قسمت های مختلف فرمی که کمتر استفاده میشه و من میتونم مطابق چیزهای دیگه ای که وجود داره بهش بوردر ریدیوس بدم. مثلا بوردر ریدیوس 35 پیکسل بدم، بوردر ریدیوس پیدا میکنه، یا تمام چیزهای دیگر رو میپذیره. مثلا پدینگ 10 پیکسل بدم میپذیره. خب گاهی اوقات میدیدیم اینجا یه نوشته ثبت میشد، اون نوشته با لجند قرار میگیره. لجند اینجا من مثلا می نویسم این نوشته اینجا قرار میگیره، هرچند این بورد ریدیوس زیاد مناسب نیست، خیلی زیاده، مزدش و بهتر مشخص بشه. فیلد ست در واقع این هستش که شما اگه خواستید یه چیزی رو جدا کنید، مثلا اطلاعات تحصیلی مثلا یه دانشجو رو جدا بخواید کنید، توی یه فیلد ست میتونید بذارید. و اما میریم سراغ select opt group و options. خب من یه فیلد ست دیگه ایجاد میکنم، واقعا املاش هم حفظ نیستم. خب یه لجند درست میکنم و اسمشو میذارم لوکیشن. خب یه موقعی هستش شما برای دریافت اطلاعات نیاز دارید به کاربر حق انتخاب بدید. این حق انتخاب با رادیو میسر نمیشه که این کار رو به راحتی انجام بدید. پس چون تعداد ممکنه زیاد باشه، مثلا بین لیست کشورها شما نمیتونید از رادیو استفاده کنید، ولی مثلا بین جنسیت که دوتاست راحت میتونید استفاده کنید. اونجا مجبوریم از سلکت استفاده کنیم. خب برای اینکه از سلکت استفاده کنیم، مطابق اون چیزی که تو اینپوت داشتیم مجبوریم از لیبل استفاده کنیم. یعنی من اینجا بنویسم مثلا country، بعد اینجا هم بیام بنویسم select. این select رو که می نویسم خودش اتوماتیک برای من نیم و آیدی میذاره. حالا من آیدیش کاری ندارم، نیمش رو میام اینجا می نویسم country. خب با این سم ببینم چه خبره. این country یه کامبو باکس برای من اینجا ایجاد کرده. این کامبو باکس هیچی توش نیست، من میتونم این رو پرش کنم. مثلا بیام اینجا بنویسم IR، بنویسم ایران، بنویسم مثلا IQ، بنویسم ایران، مثلا بنویسم ژاپن JP، مثلا بنویسیم CH چای. خب این چند تا رو نوشتیم. خب قابلیت انتخاب بین اینا وجود داره، اما یه نکته ای پیش میاد. نکته ای که پیش میاد این ولیو چیه، این یکی چیه، این یکی قسمت چیه. نوشته، این نوشته ایه که شما اینجا میبینید. ولیو مقداریه که پشت صحنه شما انتخابش کردید. حالا یه موقع هسته شما میخواید مثلا کشور ایران کشور سوم، میخواید دیفالت کشور ایران کشور اول باشه، پس میاد اینجا سلکتد رو میزنید و کشور ایران دیفالت به عنوان کشور اول در نظر گرفته میشه. یه موقع هستش تو همینا دسته‌بندی لازم داریم، یعنی اینکه مثلا کشورهای آسیایی از کشورهای اروپایی و امریکایی جدا کنم. من اینجا کات میکنم opt group. خب opt group که بزنم اینجا این رو میذارم. خب بعد یه دونه دیگه داپلیکیت میکنم ازش،
اینجا نویسم مثلا US USA، اینجا می نویسم مثلا اینا رو برمیدارم مکزیکو، دارم درست نوشته باشم، مثلا میذارم MX، اینجا میذارم ونزوئلا لا بیزت، امیدوارم که درست باشه. خب اینجا رو نگاه کنین، این دوتا از هم جدا شدن و اما هیچ عنوانی ندارن. خب شما زمانی که تو PHP SOM OPT گروپ رو که میزنید اینجا، خب اینجا OPT گروپ کدومش بود که کار رو ساده تر میکرد برامون؟ ونزوئلا رو درستشو نوشتم. دست درد نکنه، لطف کردی. خب فکر کنم اسنیپت نذاشتم قبلا براش. خب الان اینجا برای آپشن گروپ من یه خطی در نظر گرفته. توی این خط نوشته شما هیچ لیبلی براش در نظر نگرفتید. میبینید اینجا این مشکل هست. میگه اینجا خب مشکل رو میخوایم برطرف کنیم. اینجا میگه آیا میخوای لیبل رو به عنوان چیزی که واجبه تو این در نظر بگیرم؟ میگم بله. این لیبل پس الان این یکی اشکال نداره، این یکی اشکال داره. اینجا میزنم مثلا US امریکا بودش دیگه، US نبود، امریکا. بعد اینجا میام یه لیبل دیگه اضافه میکنم، مینویسم ایش. خب نگاه میکنم، خب لیبل من درد شد و میتونم این دسته‌بندی رو ببینم. فیلد مارشال عزیز ممنون از اینکه کمکمون کردین. خب موضوعی که این جلسه در موردش قرار بود صحبت کنیم تموم شد. امیدوارم که تمرین کنید، فرم‌های خودتون رو بسازید تا قسمت بعدی. فعلا خدا نگهدارتون.